چرا مادرم پشت دره چرا نمیفهمم بیری بسرم میخواد ماجر کلا یا صاحب چه بیرحمت مادرم پشت دره چرا نمیفهمم ابو بیداد در آتیش گرفت و روی یکی داره جلوه به دست بابا مادر پشت دره غیر داره مادر پشت دره غیر داره توی شده هنری شدارت آتیش جلوی چشای خیس شاغر هرد میشون تموم کرده ولی از بیبی صدا در نیومد اینا ما نریدی ای کاش حیاش اجازه یاد بزنه علی